سلام، چطوری؟ تو این سری ویدیوها قراره با اعضای موفق پاس کننده حساب پراپ از سمت کلوب مصاحبه کنیم. اگه نمیدونی پراپ چیه، همینجا ویدیو رو متوقف کن، برو ویدیوی قبلی رو ببین و برگرد، جای نمیری. تو این ویدیو قراره با آقای محمدعلی حسنلو اهل زنجان که سابقه پاس کردن چندین حساب پراپ و سودده بودن تو چندین ماه متوالی رو داشتن، درآمد بالای $4000 در یک ماه و کلی موفقیت دیگه. تو این مسابقه قراره ایشون توضیح راجع به خودشون، چجوری آشنا شدنشون با فارکس، دلیل موفق شدنشون و پیشنهاداتی که میخوان رو به ما ارائه بدن. بریم از سمت خودشون این موفقیت ها رو بشنویم. به دلیل کمبود کیفیت صدا پیشنهاد میکنم از زیرنویس فارسی ویدیو استفاده کنید. بسم الله الرحمن الرحیم. محمدعلی حسنلو هستم، ساکن استان زنجان. 30 سالمه و تقریبا میشه گفت که 3 ساله که توی فارکس فعالیت میکنم. قبلش هم حدود 1 سال توی بازار بورس ایران مشغول بودم که حالا موفقم بودم، ولی بعد اون ریزش شدید فکر کردم که دنبال یه بازاری بگردم که این همه محدودیت و این همه نقص هایی که توی بورس ایران هست رو نداشته باشه. و توی اینستاگرام داشتم چرخ می‌زدم که با واژه فارکس آشنا شدم. رفتم دنبالش، بلافاصله نرم افزارش رو دانلود کردم، نصب کردم، دیدم جالبه، یه پوزیشن میزنی در عرض 1 دقیقه 2 دقیقه به $10 $20 داره سود میده. گفتم خیلی خوبه. و در موردش تحقیق کردم، دیدم بازارش هم 24 ساعته است. گفتم از این جهت هم خیلی خوبه، میچربه بازار بورس ایران. و از این جهت که محدودیت نوسان نداشت، آزاد بودیم، کلا احساس کردم که دیگه فارکسی بشم بهتره. البته در کنار بورس ایران من مشغول بیزینس دیگه هم بودم، شغل آزاد داشتم. به پشتوانه اون تونستم توی فارکس هم بمونم، چون که اوایل هرچی از کارم در می آوردم، از بیزینس خودم میرفت خرج فارکسی ها میشد، کسایی که از ما زرنگ‌تر بودن. این پروسه برای من 1.5 سال طول کشید. 1.5 سال من بالانس $1000 فعال میکردم. $1000 هم به خاطر مدیریت سرمایه که نمی‌کردم، دانشی که کامل بلد نبودم، فقط صرف این که متا تریدر رو یاد گرفته بودم چطوری باش کار کنم، رفته بودم سمتش. $1000 هم میرفت، دوباره $500 دیگه، $1000 دیگه برای جبران $1000 که رفته بود. تا اینکه بعد 1.5 سال من $12000 به فارکس هزینه دادم. من به رفیقام هم میگم من باخت ندادم. این هزینه، یعنی حالا تاوان هم میشه گفت، تاوان عدم آموزش هم بود. 1.5 سال پیش من به همراه برادرم رفتیم مشهد. کلی دیگه خسته شده بودم از ضرر کردن، واقعا خسته شده بودم. برادرم تا حالا باهاش مسافرت نرفتم، رفتم مشهد. توی راه من یه حساب $350 یا $400 شارژ کردم. داشتیم میرسیدیم به حرم امام رضا. گفتم که یا امام رضا، من این اکانت رو باش کار میکنم که توی مشهد بتونیم بیشتر با برادرم بچرخیم، تفریح کنیم. خیلی خسته بودیم، تازه رسیده بودیم. من یه پوزیشن ماست کردم روی طلا، گرفتم خوابیدم، استراحت کردیم که پاشیم بعد بریم حرم. پا شدم دیدم کلا حساب بازم رفت. خیلی حس بدی داشتم. بعد دنبال مقصر بودم، احساس میکردم که امام رضا مقصره این داستان. حتی اون 3 روزی که اونجا بودیم میتونم بگم که یه دفعه، اونم فقط به خاطر اینکه برادرم نفهمید قضیه چیه، رفتم حرم. یه بارم که رفتم دم در باب الرضا، انگار
یه نفر داره میشنوه ولی تو اونو نمیبینی، یه جوری حرف میزنی که انگار داره میشنوه و احساس میکردم میشنی. میتوپیدمش، میگفتم شما دروغ میگید، شما اصلا پشت ماها نیستید. کلی با گریه و ناله داشتم خودم خالی میکردم به نوعی. روز آخر بود، من توی هتل بودم، بعد شام دیگه شده دیگه، برای همه اتفاق میفته وقتی یه ضرر سنگینی میکنن یا خستن از این چیزی دیگه، بی هوا دنبال یه چیزی یعنی که فقط وقتشون بگذره. من توی هتل رفتم، توی اینستاگرام داشتم چرخ میزدم. البته اینم بگم 3 ماه قبل از اینکه برم مشهد من کلوپ همثروتی رو دنبال میکردم توی اینستاگرام. یه استوری دیدم از کلوپ، دیدم نوشته که پلن نقره‌ای و طلایی دارن که کانال سیگنال و همه چی داره، تبلیغات خودشون. رفتم، چون کال مارجین اینطوری نیست که کامل صفر بشه، یه مبلغ تهش میمونه. 1.5 میلیون از پولم مونده بود. گفتم خب اینم بگیرم، حالا کلوپ دیگه شاید جواب داد. 1.5 میلیون دادم به کلوپ طلایی، نقره‌ای هم نگرفتم. و اینم بگم که من گرفتم، دوباره رفتم حرم، داشتیم ودا می‌کردیم، یه جمله‌ای گفتم اونجا من به امام رضا، هیچ وقت یادم نمیره. من گفتم که امام رضا، من اومده بودم شما گره منو از زندگیم بردارید، به گره هم اضافه کردید شما. بعد اون شبش که ادمین کلوپ همثروتی به کانال‌ها و کلاً کانال‌های آموزشی، کانال سیگنال رو برای من بارگذاری کرد، من یه راست رفتم سر استراتژی طلایی. توی استراتژی طلایی کلیپ اول رو دانلود کردم، همونجا هم یه حسی گفت برو دیگه ببین چی هست توش. رفتم دیدم عنوان دوره استراتژی طلایی اسمش گره. اونجا من یه سیگنال گرفتم از امام رضا که ما فراموش نکردیم تو با اصول چرا نمیرفت. تقریبا خرداد ماه یا اردیبهشت ماه بود ما رفته بودیم مشهد. من برگشتم احساس کردم خیلی دستی خودم. برگشتم و دوره استراتژی طلایی رو 2-3 بار نگاه کردم، خیلی چیزا دستم اومد ولی ناقص بود. چون توی استراتژی طلایی در مورد بیس ها و گیره ها صحبت میکرد، در مورد داجی صحبت میکرد. منم تا قبل از اینکه مشهد برم فقط دوره پرایس اکشن دیده بودم، اونم کاملا سطحی که احساس میکردم به دردم نمیخوره، چون من به دنبال دلیل ریورس های قیمت بودم. واقعا برام مهم بود چرا قیمت از اینجا برمیگرده. من نمیخواستم بعد اینکه بریک میشه یه سطحی وارد بشم، چون احساس میکردم اونجا دیره، دوست داشتم توی نقطه برگشتی باشم. احساس کردم خیلی ناقصه دوره سیگنال استراتژی طلایی. گره رو من توی اینترنت فضای مجازی جستجو کردم، رسیدم به اوردر بلاک. بعد با مفهوم اسمارت مانی آشنا شدم. کلی دوره نگاه کردم، دوره فیلیپین مارکت، نمیدونم کلی سبکای RTM، سبکای واسیتی. نهایتاً تیر ماه مرداد ماه بود که با شرکت‌های سرمایه‌گذار برتر و شرکت‌های پراپی آشنا شدم. دیدم همه چی داره ساخته میشه، چون من دیگه سرمایه واقعا برام نمونده بود که باهاش معامله کنم. با همون بیزینسی که داشتم تصمیم گرفتم که یه پولی کنار بذارم ازش، چون فقط من خرج فارکسی نباید میکردم که خرج زندگی رو. اولین بار توی شهریور ماه من یک اکانت 25,000 دلاری گرفتم. اون موقع فکر کنم 5-6 میلیون بود. رشد دلار هم هنوز شروع نشده بود. ولی چون من در مورد مدیریت احساسات و مدیریت سرمایه باز دانش کافی نداشتم، من تحلیل تکنیکال رو یک مقدار
نیمه مستر شده بودم، ولی حرفی برای گفتن توی مدیریت سرمایه نداشتم. برای همین در عرض تقریبا 10 روز اکانت $25,000 من نقض قوانین شد و حذف شدم از شرکت. ولی خب حساب میکردم میگفتم خب من $1,000 میذاشتم توی فارکس پولم میرفت، الان من 7 میلیون 6 میلیون 5 میلیون هزینه میکنم برای اکانت، 2 هفته هم من میتونم باش کار کنم. احساس میکردم که خیلی به صرف از شرکت سرمایه‌گذاری بردارم. باز ادامه دادم، باز پلن از دستم رفت، تا اینکه البته به اینم فکر میکردم، میدونید تریدرها معمولا توی ضرراشون دنبال مقصرن. شاید یه تریدری احساس کنه که صدای اطرافش باعث استاپش شده، یا یکی احساس کنه که چون وضع مالی خوبی نداره استاپ میخوره. من هم اونطوری بودم. من احساس میکردم که بیزینسی که دارم مانع پیشرفت من توی فارکس میشه. اتفاقی افتاد که مجبور شدیم بیزینسمون رو جمع کنیم و بازم من پلن گرفتم. پلن توی مرحله 1 بود، رد کرده بود. من توی مرحله 2 بودم. ما چون مرحله 2 به ظاهر خیلی آسونه، چون نصف مرحله اول هدف سودش، ولی یه مقدار افت کرده بود. حسابم تقریبا 2% توی ضرر بود. بعد خب کلوب بعد آقا محمد تریدر مؤسسه کلوب همثروتی کلی در مورد اصول، بعد راهی که خودش رفته بود توی کلوب در عرض 6 ماه به سوددهی رسیده بود، همه اینا اومد ذهنم. گفتم خب چرا از مؤسسه خود کلوب کمک نگیرم. بعد یه وقت مشاوره گرفتم از آقا محمد توی اینستاگرام، اومدن در مورد شرایطم حرف زدم باشون و به من گفتن که مادامی که حساب شما به بالانس اولیه نرسه، شما 0.5% ریسک کنید و رسید به بالانس اولیه و 1% ریسک کنید. من تا اون موقع کلا با کانال استاد SEA جلو می‌رفتم، چون که من دنبال ریوارد بالا بودم. تعداد استاپ برای من مهم نبود و این باعث شد که با استاپ‌ها الان خیلی راحتم، خیلی کنار استاپ می‌خورم، توی شرایط عادی هستم. این اتفاقی بود که به خاطر سبک SEA رقم خورد و چون کانال SEA رو من دنبال می‌کردم، با سبک و سیاق خودش جلوتر آشنا شدم که چطوری سیگنال میده. هنوز دورش منتشر نشد. دورش ترجمه شد، یک مقدار بیشترم توی دوره SEA و سبکش حرفه‌ای شدم، ولی میگم توی مدیریت سرمایه و احساسات یک مقداری خلل داشتم که توی یه پوزیشن 1%، توی یک پوزیشن دیگه 1.5%. ولی آقا محمد نکته‌ای که به من گفتن که وقتی که حساب توی ضرره، ما اشتباهی که میکنیم احساس میکنیم باید ریسک رو ببریم بالا، ولی دقیقاً برعکس، زمانی که حساب توی افت هست باید با کمترین ریسک کار رو جلو ببریم تا برسونیم به بالانس اولیه. این کمک و لطف، البته در کنار این لطف بزرگی که این کلوب رو تأسیس کردن، باعث شد که من توی مدیریت سرمایه هم تونستم حرفی برای گفتن داشته باشم که حتی دیمایی که پلن گرفتم برای لیتورم رد کردم و رسیدم به ریل. اولین برداشتی که توی ریل داشتم خیلی واقعا برام عجیب بود. من $1,870 توی 2 تا حساب بهمن، اوایل بهمن من برداشت کردم. اولین برداشتم بود، خیلی روز خوبی بود برام، چون که دقیقاً یک 2022 هم بود. ولی بعدش ببینید تکنیکال یه بحث، مدیریت سرمایه یه بحث، من اینا رو اوکی شده بودم. ولی مدیریت احساسات چی؟ احساس کردم که با این برداشت دیگه من میرم برای رقم‌های بالاتر، $2,000 $5,000. انتظار خودم از فارکس خیلی بالا بود و این برای من مشکل ساز شد.
من ماه بعد به دنبال برداشت $3000 بودم، $4000. وقتی که حسابو برام فرستادن، حساب افت کرد دیگه. اون مدیریت احساسات نذاشت من مدیریت سرمایه، حتی تحلیل تکنیکالی که خودم بلد بودم و بتونم به درستی اجرا کنم. ولی تاوان دادم. من 4 ماه تا فروردین امسال من تاوان دادم بابت رعایت نکردن مدیریت احساسات. مدیریت احساسات منظورم اینه که فارکس به ما بدهکار نیست و ما قراردادی با فارکس نداریم که ماهی 1% ثابت به ما سود بده. من فروردین امسال با خودم کنار اومدم، ولی چون برداشت زده بودم خیلی اعتماد به نفسم بالا رفته بود و فروردین ماه من دوباره پلن گرفتم، چون پلنام بازم از دستم رفت به خاطر رعایت نکردن مدیریت احساسات. ولی از فروردین ماه به این ور به کمک گروه محمد تریدر و به کمک کانال استی تا الان خدا رو شکر موفق بودم. رشد حساب 40% توی خرداد ماه داشتم و این هفته انشالله میریم برای رشد مجدد 40% و حسابمون میرسه به رقم $42,000 توی شرکت سرمایه‌گذار برتر. 2 ماه پیش بود که ادمین کانال به من پیشنهاد داد که شما میتونید قانون ترکیب رو از آقا محمد یاد بگیرید، چون به موفقهای کلوب همثروتی یاد میدن. 2 ماهه که مشغول آموزش استراتژی ترکیبم و دارم گام‌های پایانی رو طی می‌کنم. شکر خدا تا اینجا که آقا محمد از ما راضی بوده توی آموزش. انشالله که بتونم جواب این همه محبتش رو بدم. ببینید شرکت‌های پراپی انگیزشون این نیست که شما بیاین و پلن بخرید و بسوزید و پول پلن رو بردارن. شرکت‌های پراپی دنبال تریدرهای موفق. این رو از کجا میشه فهمید؟ از جایی که به عنوان مثال شرکت سرمایه‌گذار برتر میاد 120% به شما ریفاند میده. حالا من شرکت سرمایه‌گذار برتر رو نه تایید میکنم نه رد میکنم، ولی میگم روش شرکت‌های سرمایه‌گذار برتر و شرکت‌های پراپی بر این اساسه که دنبال تریدرهای موفقن. این یک نکته. نکته بعد ببینید شرکت‌های پراپی حسنی که دارن به شما سرمایه میدن که شاید شما سالها طول بکشه بتونید این سرمایه‌ها رو جمع کنید یه جا. ولی در کنار این رو هم در نظر داشته باشید که سرمایه‌ای که شرکت‌های پراپی میدن، شما ریسک و اون استرسی که تنشی که تجربه میکنید خیلی کمتر از سرمایه شخصیه. چون شما در نهایت میدونید که برای حساب $25,000 نهایتاً 7 میلیون 6 میلیون هزینه کردید. ولی خب یک کسی که $25,000 اکانتش رو میاره و باهاش میخواد ریسک کنه، باهاش معامله کنه، به نظر من شرکت‌های پراپی میچربه به سرمایه شخصی. نکته‌ای که خیلی برای من مهم بود توی پاس کردن چالش‌ها و دوستایی که میان در مورد شیوه پاس کردن با هم گفتگو می‌کنیم، این نکته است که انتظار زیادی نباید داشته باشیم. ببینید ما باید وقت بدیم به خودمون و به زمان فرصت بدیم که بگذره. کسی که بیاد پلنی بگیره و انتظار داشته باشه یک هفته‌ای مرحله اول یا دوم رو تاچ کنه، به نظر من راه به جایی نمیبره. کسی که میاد از شرکت پراپی میخواد سرمایه بگیره باید صبور باشه، کاملا صبور باشه. من خودم هم صبور نبودم، هم اواخر صبور بودم و مزد صبورم گرفتم. چرا؟ چون اگر شما عجله کنید مجبورید که حجم رو ببرید بالا، چون زمان رو که ما نمیتونیم دستکاری کنیم، ولی حجم رو میتونیم. حجم رو میبریم بالا، خب محدودیت افت داره.
شما بیشتر از 5% نمیتونید ضربه کنید. این باعث میشه که حذف میشید و شده بود. خود منم خیلی، من 14 بار توی این 1.5 سال پلن گرفتم از بین رفتم. چرا؟ چون پلن میگرفتم میگفتم زود برسی به ریه به درآمد برسم، در حالی که این زود رسیدن خودش یه آفتی شد برام و من زحمتی که 2 ماه برای یک حتی ریل کشیده بودم به خاطر برداشت باعث میشد که این 2 ماه میرفتم عقب دوباره پلن بگیرم. صبر خیلی مهمه. هر کی قرار پلن بگیره، سرمایه بگیره از شرکتی، نباید عجله داشته باشه. شما 1 ماه زمان دارید، تازه اگر 1 ماهتون هم پر بشه، اگر نقض قوانین صورت نگرفته باشه، شما بازم 10 روز فرصت اضافه بهتون شرکت ها میدن. و اما در مورد روش استفاده از سیگنال ها، کسی که میاد کلوپ همثروتی اگه نظرش فقط بر این باشه که بیام و سیگنال ها رو بزنم و سود کنم، به نظر من نتیجه نخواهد گرفت. چون کسی که سیگنال میده موقعیت شما رو در نظر نمیگیره. سیگنالی که میده شاید برای خودش یه سیگنال اوکی باشه. مثلا گولد فارکس یه سیگنالی میده، روی 930 بای میده، طلا افت میکنه، روی 900 مثلا 920 دوباره بای میده، 910 بای میده، استاپ رو هم جابجا میکنه، چون برای اون و حساب اون شرایطش هست. ولی منی که میخوام سیگنال اون رو بزنم باید در نظر داشته باشم که دانش چقدر دارم و مدیریت سرمایه من با اون میخوره یا نه. سیگنالی که میدن شما باید دانش داشته باشید، شما باید خودتون تاییدیه بگیرید. هر بودن رفیقایی که میومدن میگفتن که ما سیگنال STA میزنیم ضرر میشه، شما چطوری پلنتاژ کردید و چطوری سودده شدید. STA سیگنالی داده و TPش مشخص، TP هاش مشخص، SLش هم مشخص. ولی خب من چون دانش داشتم خودم یک مقداری، شده بود استاپش رو پایینتر یا بالاتر میبردم، نقطه ورود رو جابجا میکردم، احساس میکردم که نقطه ورود بهینه‌تر، یک مقدار بالاتره یا پایینتره. خیلی شده که STA به سود افتاده ولی TP رو ندیده. ولی خب اینجا باید شما دانشی داشته باشید که تشخیص بدید که این قراره به TP نرسه و قراره بازار برگرده و شما با سود خارج بشید، نه اینکه منتظر بشید به TP بشینه و نشینه و بیاد استاپ شما رو بزنه. کلوپ همثروتی سازوکاری رو فراهم کرده که کسی که تازه امروز قراره بیاد و تریدر بشه و توی فارکس فعالیت کنه، هر چه که لازم هست توی کلوپ هست. من صادقانه عرض میکنم. ببینید، برای کسی که آموزش اصلا ندیده، دوره داره، دوره 0 تا 100 معامله، کسی که تخصص آنچنان نداره ولی دانش اولیه رو داره، دوره هایی هست که کاملا تخصصیه، دوره پیشرفته است، مثل دوره فیلیپ مارکز، دوره اسندی. و هدف کلوپ همثروتی این بوده که یه جمعی جمع بشه و نه با استفاده از سیگنال و با سود کردن رشد کنن، که در کنار هم با آموزش ها و در کنار اون از استفاده از سیگنال ها. چون کسی که سیگنال میده کمش دست کم 10 سال 5 سال سابقه ترید و حضور در فارکس رو داشته. ولی این دلیل نمیشه که من چون یک استادی 10 ساله توی فارکس فعالیت میکنه من کل اختیارات فارکسی رو بدم دست اون، ببینم چه لایت سایزی میزنه منم بزنم، چه ریسکی میکنه منم میکنم، کجا خارج میشه منم خارج بشم. نه، اینطوری نیست. کلوپ همثروتی قصدش اینه که یه جمعی به وجود بیاد و در کنار استفاده از سیگنال دوره های اساتید رو هم ببینن و خودشون رو برسونن به سطحی که دیگه کامل سودده بشن. یعنی من
واقعا اگر کلوب همثروتی نبود نمیتونستم پیشرفت کنم، نمیتونستم حساب رشد بدم، نمیتونستم اصلا توی شرکت‌های تراپی سرمایه جذب کنم و این دانشی که الان دارم کلاً مدیون گروه همثروتی هستم و از همه علاقه‌مندانی که توی فارکس هستن و قرار باشن دعوت می‌کنم که حضور در این گروه رو تجربه کنن، ولی به چند شرط و چند مقدمه‌ای که باید داشته باشن. یکیش صبر لازم و کافیه، یکیش عدم انتظار از بازار فارکسه و عدم انتظار از سیگنال ها، کیفیت سیگنال ها. اینکه من انتظار نداشته باشم یک کانالی یک استادی داره خیلی سود میکنه و من بیام و انتظار داشته باشم که بازم همون سود رو داشته باشه، چون همه تریدرهای دنیا یه پروسه ضرردهی دارن، یه دوره هایی هست که دوره های ضرردهیشون هست. غالبا اعضای کلوب همثروتی مشکلی که میتونن داشته باشن اینجاست که بیان و عضو کلوب بشن و برن یک سرمایه پراپی بگیرن و بخوان با سیگنال ها پاس کنن مراحل حساب پراپی رو. ولی این هم باید در نظر داشته باشن که اینطوری نیست که شما اومدید رسیدید و سیگنال رو زدید قرار سود کنید. شما باید نگاه کنید استاد الان در دوره ضرردهیه یا دوره سوددهی. اگه دوره ضرردهی استاد هست، دوره ضرردهی هم مشخصه. اگر استاد توی یک بازه یک هفته‌ای برآیندش منفی شده یا برآیندش نزدیک به صفر یا خیلی کم شده، این نشون میده که تو دوره ضرردهیه. با 3 تا سیگنال پشت سر هم استاپ میشه میفهمید. شما باید اون موقع ریسکا رو خیلی کم کنید و منتظر باشید، چون که فارکس روی خوش رو به همه نشون میده. به همه نشون میده. من شده بود که توی حساب ها وقتی میرسید به ماکس درآمدان کلی، به خاطر اینکه $300 مونده بود که تموم بشه، من می اومدم کل $300 رو ریسک می‌کردم، در حالی که اگر من اون رو با ریسکای 1% جلو می‌بردم، احتمال داشت من دوباره برگردم به بالانس اولیه. و اگر ضرر می‌کنید، اگر دوره ضرردهی اساتید افتادید، پیشنهاد می‌کنم که صبوری کنید و چند استاد کار نکنید، با یک استاد برید جلو. اونجا قبلش بررسیاتون رو بکنید، اینکه سبکش چیه، با چه سبکی کار میکنه. چون کلوب همثروتی تمام اساتید ترازه برتر رو جمع کرده اینجا. توی سبک RTM ما استاد داریم، توی کلوب، توی پرایس اکشن داریم، توی ترکیب این دوتا داریم. شما ببینید پرایس کارید، اسمارت کارید. اگه اسمارت کارید بپرسید از ادمین کانال چه کانال هایی با سبک اسمارت کار میکنن، با اونا کار کنید و نگاه نکنید با چه ریسکی اونا دارن کار رو پیش میبرن. شما حساب خودتون رو دارید و احساسات خودتون رو دارید. دوره های کلوب رو سعی کنید نگاه کنید، مدیریت احساساتش رو، مدیریت سرمایه‌اش رو و دوره های تکنیکالش رو. اگر اینا رو نگاه کنید، در کنارش صبور باشید، انتظار از فارکس برای سود کردن نداشته باشید. انتظار به این معنا که من باید این هفته از فارکس مثلا 2% رشد بردارم. نه، فارکس اینطوری نیست. شما باید تابع قوانین فارکس باشید، در کنار صبر به دنبال انتقام هم نباشید. قطعاً بعد از 5 تا 6 ماه رعایت این موارد قطعاً شما موفق خواهید شد. امیدوارم که خدا به مدیر گروه همثروتی توفیقات روزافزون بده و هر لحظه عمرش موفق باشن. من که هر لحظه از عمرم به یادشونم، فراموششون نمی کنم، حتی در هر سطحی باشم.
چون که واقعا زندگیمو مدیون این کلوپ و آقا محمد تریدر عزیز هستم. از پشتیبان خوش اخلاقشونم تشکر میکنم از همینجا و برای همه تریدرهای جامعه ایرانی آرزوی موفقیت سرافرازی دارم. خب این بود مصاحبه با آقای حسنلوی عزیز. امیدوارم براتون مفید باشه. اگه سوالی دارید تو کامنت ها بپرسید تا تو مصاحبه بعدی از شرکت کننده پرسیده بشه. امیدوارم پیروز و موفق باشید. خدا نگهدار.